درود بر فرهنگ دوستان عزیز، به انجمن فرهنگ آزاد خوش آمدید. امروز آخرین جلسه ما هست قبل از تعطیلات تابستانی و جلسه بعد رو در ماه سپتامبر شروع خواهیم کرد. همانطور که میدانید انجمن، سخنرانی‌های انجمن همیشه روز پنجشنبه آخر هر ماه خواهد بود. ساعت 6:30 که تشریف بیارید و سخنرانی رو ساعت 7 شروع کنید. نشست امشب ما در دو قسمت هست. قسمت اول جناب آقای علیرضا اقدایی صحبت میکنند در مورد، ایشون پژوهشگر تاریخ و ادبیات هستند، ادبیات فارسی، و ایشون صحبت میکنن در مورد تأثیر عرفای ایران در دانشمندان و نویسندگان فرانسه که فکر میکنم موضوع بسیار جالبی هست. قسمت نشست دوم ما با آقای دکتر حسن مکارمی هست که همگی با ایشون آشنایی داریم، شما بسیار دوست داریم، مهر می‌ورزیم بهشون. ایشون امروز جلسه رونمایی از کتاب تازه ایشان هست به نام نگاهی دیگر به سرزمین فرهنگی ایران. آقای حسن مکارمی روانکاو بالینی هستند، پژوهشگر سوربن و ایشان در فرانسه در ایران تحصیل کردن، بعد مدرسه مهندسی سانترال در پاریس رو گذروندن، در دانشکده پزشکی پاریس 7 بودن و دکتر حسن مکارمی از سال 1361 در فرانسه زندگی میکنن. ایشون بسیار طبع هنری بالا دارن، نقاشی و خطاطی و خوشنویسی از کارهای ایشون هست در کنار حرفه اصلیشون. یک خلاصه بله، آقای حسن مکارمی دکترای خدمات راهبردی و دیپلماسی دارند. ایشون کتاب‌ها و نشریات زیادی دارند. اگر در گوگل جستجو بفرمایید به اسمتون ویکی‌پدیا میتونید تمام اطلاعات رو در مورد آقای حسن مکارمی و پژوهش و کتاب‌هاشون به دست بیارید. ایشون کتابی که امروز معرفی میشه چند خطی براتون میخوانم. سرزمین فرهنگی ما هم زمین و کوه و آسمان و دریاست و هم جامعه و مردم رفته و مانده و هم همه فرهنگ شفاهی و کتبی ما، باورهای گوناگون مذهبی، شیعه، سنی، اسماعیلی، زردشتی، مسیحی، یهودی، بهایی، سنگ نوشته ها، کتاب های خطی، آثار باستانی، تمام زیرساختارها، پلها و بنادر، منابع طبیعی و معدنی و غنای طبیعت، حیات وحش و همه گیاهان و درختان دور و نزدیک، همه قنات‌ها و رودخانه‌ها، همه زبان‌های منسوخ شده و همه زبان‌ها و لهجه‌های زنده مثل کردی، ترکی، بلوچی و لری و عربی، همه شیوه‌های تولیدی و صنعتی و هنری و صنایع ظریفه و سنت‌ها و رقص‌ها و بازی‌ها و اعیاد و جشن نوروز، همه اعتبار و ارزش نام فرهنگی ایران در حجم این سرزمین فرهنگی نهفته است. خب من فقط چند کلمه گفتم، کلامو میدم. اول خواهش میکنم از جناب آقای اقدایی تشریف بیارن
که در مورد عرفان سخن می‌گوید. بفرمایید. درود فراوان به دوستان، به هموطنان عزیز و ارجمند و با تشکر از خانم انزلیچی که به من این فرصت رو دادن که با دوستان درباره عرفان گفتگو و سخن داشته باشیم. باید عرض کنم که عرفان فارسی نه تنها در افکار و اندیشه نویسندگان و دانشمندان فرانسه نفوذ داشته، بلکه در افکار و اندیشه دانشمندان بسیاری از کشورهای دیگر هم نفوذ داشته. مخصوصاً پاپ اعظم رهبر کاتولیک های جهان خیلی علاقه به عرفان داشته و در پیامی که جان 23 آب در سال 1958 اعلام میکنه، این علاقه خودش رو، این آشناییش رو و احترامش رو نسبت به مولانا اینطور بیان میکنه. من این گفتار او رو براتون نقل میکنم. میگوید به نام جهان کاتولیک من در برابر خاطره مولانا با احترام سر تعظیم فرود می آورم. این بیانیه رو دکتر احسان یارشاتر در لیتراتور پرسان که در 1988 منتشر کرد نقل کرد. باید بدونم که عرفان در واقع یعنی چی؟ عرفان در حقیقت به معنای شناخت هست. یعنی عرفان به معنای شناخت و یا معرفت. اما شناخت عرفانی بجز شناخت علمیه. برای اینکه شناخت علمی بر مبنای عقل، استنباط و نقل هست. در صورتی که عرفا با عقل میانه خوشی ندارن، معتقدن که معیارهای عقل و قضاوت‌هاش چون بر مبنای ادراکات و احساسات بشره درست نیست. سعدی میگوید همه را عقل خود به کمال نماید و فرزند خود به جمال. همه آدما میگویند که عقل من کامله و فرزند من هم زیباتر. دکارت در روش به کار بردن عقل میگوید همه انسان ها در آنچه که دارند افزونتر از او رو هم میطلبند به جز عقلشون. معتقدند که عقلشون کامل. پس عرفان چیه؟ عرفان عالی ترین جهانبینی و تفکر بشریه، یعنی خودشناسی. ویکتور هوگو میگوید جهانی وسیع‌تر از دریا هست و اون آسمانه.
جهان وسیع‌تر از آسمان هم هست و او درون دل انسان هاست. ولتر میگوید در کتاب تمدن ویکتوران جلد 25 میگوید انسان ها چشم به آسمان و ستارگان و افلاک دوختند، اما از خودشون و از شناخت خودشون غافلند، ناآگاهند. حالا ببینید انسان هایی که از شناخت خودشون و از آشنایی با خودشون غافل هستن، چطور میتونن اینها اجتماع سالمی به وجود بیارن؟ این ریشه است. طواف کعبه دل کن که کعبه خود سنگی است که اون خلیل